آیا از رازهای ناگفته زندگی لیونل میسی با خبر هستید؟ و چی رازها و حقیقت‌هایی در زندگی لیونل میسی وجود دارد؟ ما در این ویدیو پیرامون همین موضوعات خواهیم پرداخت. پس تا آخر این ویدیو با ما باشید. سلام دوستان عزیز، شما را خوش آمدید میگویم به کانال شاتو تیوی. پس برای حمایت از من علامت سابسکرایب را فشار دهید. لیونل اندرس میسی زاده 24 جون سال 1987 که با نام لیونل میسی نیز مشهور است که بازیکن فوتبال اهل آرژانتین است که در پست مهاجم و به عنوان کاپیتان برای باشگاه اینتر میامی آمریکا و تیم ملی آرژانتین بازی می‌کند. او به طور گسترده به عنوان یکی از برترین بازیکنان تاریخ فوتبال دانسته می‌شود. وی تنها بازیکن است که 8 بار برنده توپ طلا و 6 بار برنده کفش طلای اروپا شده است. او در طول دوران حرفه‌ایش بیش از 800 گل و 350 پاس برای باشگاه کشورش به ثمر رسانیده و رکورد بیشترین تعداد گل یعنی 672 را به عنوان بازیکن برای یک باشگاه بارسلونا دارد. قد این ورزشکار 1.70 متر یعنی 5 فوت و 7 انچ می باشد. شماره پیراهن این ورزشکار شماره 10 می باشد. میسی در آرژانتین به دنیا آمد و بزرگ شد. در سن 13 سالگی با اسپانیا نقل مکان کرد تا به بارسلونا بپیوندد. او اولین بازی خود را در سن 17 سالگی در 2004 اکتبر در بارسلونا انجام داد. میسی جایگاه خود را به عنوان بازیکن جدایی ناپذیر برای این باشگاه در فصل نوامبر 2008 تثبیت کرد. در تیم ملی فوتبال آرژانتین رکورد بیشترین بازی ملی را در اختیار دارد و همچنین بهترین گلزن تاریخ این کشور است. دوستان عزیز، جان سپاس که با من همراه بودین. پس برای حمایت بیشتر خواهرتان علامت سابسکرایب را فراموش نکنید. الله نگهدار.